Hello guys, hope you're doing well and welcome back to the 27th lesson of 504 essential words for IELTS and TOEFL. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به درس 27م 504 واژه ضروری که توی این درس 27م می‌خوایم 12 تا لغت جدید و عبارت‌های جدید و کلی کالوکیشن‌های خوب با هم دیگه یاد بگیریم که همینطوری که قرار گذاشتیم از مدت‌ها قبل دایره لغاتمون رو گسترش بدیم. اما اگر که دکمه و مثل سابسکرایب روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر خواهیم بود که ویدیوهای ما رو می‌بینین، لذت می‌برین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد می‌گیرین. خب بچه‌ها، قبل از اینکه بریم سراغ درس امروز، اگر یادتون باشه من از اولین درس 504 به شدت روی دفینیشن ها، سینونیم ها، استرس کلمات و کالوکیشن ها تاکید می‌کردم و بهتون میگفتم چقدر اهمیت داره. از وقتی که دروس Let's Talk About رو شروع کردیم که برای اسپیکینگتون هستش، فکر کنم خیلی بیشتر به اهمیت یاد گرفتن دفینیشن، سینونیم، کالوکیشن بیشتر پی بردین. واسه خاطر همین بذارید من نور اینو قطعش بکنم. واسه خاطر همین ازتون میخوام که از این درس به بعد، شاید خیلیاتون تا الان این کارو کرده باشین ولی اگر نکردین، از این درس به بعد به همون روش و تکنیک توی درس‌های Let's Talk About ازتون میخوام خودتون توی خونه بریم واسه هر لغتی که میخونین دفینیشنش رو پیدا بکنین و سعی بکنین که از اون تکنیکایی که توی اون درس‌ها بهتون یاد میدم استفاده بکنین برای اینکه این لغت‌ها و عبارت‌ها بهتر و عمیق‌تر براتون جا بیفته. ولی میدونین دیگه من همیشه برای این درس ها سعی میکنم از دفینیشن استفاده بکنم. حالا برای اینکه برای شما جا بیفته خودتون این کار رو تو خونه به عنوان تمرین انجام بدین. بریم سراغ درس امروز. The first word is despite. Despite. The stress is on the second syllable. stress روی سیلاب دومش هستش. Despite is used to show or to say that something has been done although something else might have prevented it from happening. Or without any prevention, without being influenced. همه اینا معنی میده. Despite means بدون اینکه چیزی جلوی انجام کاری رو بگیره یا یه کاری انجام شده بدون با وجود اینکه مثلا یه سری اتفاقات دیگه میتونستن مانع از انجام شدن اون بشن. اینا دفینیشنشه. به عبارت ساده despite means علی رغم. ببینید معنیش یه لغت ساده است تو فارسی ولی من میخوام شما درگیر دفینیشن بشین چون اهمیت داره. For example, despite applying for hundreds of jobs, he is still out of work. Despite applying for hundreds of jobs, he is still out of work. علی رغم اقدام کردن یا اپلای کردن برای صدها شغل اون هنوز بیکاره. He is still jobless. He is still unemployed. He is still out of work. همه اینا معنی میده. Out of work, unemployed, jobless. همش یعنی بیکار. خب دقت بکنید. Despite applying for hundreds of jobs. Applying verb plus ing. داشته باشیم بریم مثال دوم. She was good at physics despite of the fact that she found it boring. She was good at physics despite of the fact that she found it boring. اون فیزیکش خوب بود. She was good at. اون فیزیکش خوب بود despite of the fact علی رغم این که she found it boring. براش کسل کننده بود. She found it boring. براش کسل کننده بود. خب مثال سوم. I still enjoy the week despite the weather. I still enjoy the week despite the weather. خب داشته باشین. مثال اول و سوم بیایم مقایسه بکنیم. I still enjoy the week despite the weather. این چیه الان the weather؟ نونه. خب حالا بیایم توی مثال اول. Despite applying for hundreds of jobs. verb plus ing آوردم. خب یه نکته رو میخوام بهتون بگم. یه کوچولو پیشرفت هست الان که داریم میریم جلو دیگه بذاریم بهتون بگم. یادتونه همیشه میگفتم مثلا بعد از یه سری لغت ها بعد verb plus ing بیاد. ما به این حالت فعل البته verb plus ing دو تا اسم میتونه داشته باشه. خب یک اسمش gerund هستش. verb plus ing. بچه‌ها gerund همیشه در جمله نقش اسم داره. همیشه تو جمله نقش اسم داره.
من میگم despite something. بذارین براتون بنویسم. despite something. این something بعد noun باشه. واسه همینه اگر بخوام verb بیارم verbمو در قالب gerund میارم plus ing میارم که نقش اسمی رو پر بکنه. ببینید چقدر قشنگ اینجوری زبان خوندن. پس واسه خاطر همین اینجا apply به صورت ing فرم اومده. چرا؟ چون بعدش noun بیارم. وقتی که verbم بهش ing اضافه میشه دو حالت میتونه داشته باشه، یا present participle که بعداً بهتون میگم، یا gerund. نقش gerund، فعلی که به صورت gerund میاد همیشه نقش اسم داره تو جمله. اوکی؟ خب حالا این از یکی از کاربردهای despite. یکی دیگه از کاربرداش despite of the fact هستش، علیرغم این حقیقت که despite of the fact that she found it boring. دقت بکنین بعد از despite of the fact من clause دارم، یه clause میارم، یه جمله میارم، ولی بعد از despite یه دونه noun دارم. خب پس بعد از despite of the fact من یه clause دارم. She found it boring. It's an independent clause. خب یه نکته دیگه. Despite means in spite of. این دوتا خیلی شبیه همه و خیلی ممکنه براتون confusing باشه. بچه ها despite دقیقاً means in spite of. دقت کنین. In spite of means despite. For example, they went swimming in spite of all the danger signs. They went swimming in spite of all the danger signs. دوباره میبینیم بعدش یه noun phrase اومده اینجا. خب اونا رفتن شنا با وجود تمامی اون ساین ها یا اون تابلوهای خطری که وجود داشت. They went swimming despite all the danger signs. پس من الان دقیقا میتونم اینو به جاش بنویسم despite. خب پس این دوتا لغت دقیقا هم معنی‌اند. با هم قاطیشون نکنیم. Number 2. Disrupt. صدای این واول به صدای واولا دقت بکنید. این هستش. Disrupt means to prevent something from happening or to prevent something from continuing. جلوی ادامه چیزی رو گرفتن یا چیز کردن، مخل شدن، مثلا مزاحم شدن یه جورایی. For example, heavy snow disrupted travel to the city this morning. Heavy snow disrupted travel to the city this morning. برف سنگین مانع از جلوگیری کرد از سفر یا مخل سفر شد به داخل شهر. Disrupt something. Her speech was disrupted by a group of protesters. Her speech was disrupted. اون سخنرانیش متوقف شد یا اختلال ایجاد شد توش توسط گروهی از پروتسترها، بگو معترضان. Her speech was disrupted. Passive form. I'm not going to let him disrupt my life any longer. I'm not gonna let him disrupt my life any longer. من دیگه به اون اجازه نمیدم که بیشتر از این any longer. بیشتر از این زندگی منو مورد جلوی زندگی منو بگیره یا مخل زندگی من بشه. اوکی؟ I'm not gonna let him disrupt my life any longer. Disrupt something. Disrupt my life. Disrupt travel. A group of protesters disrupted her speech. اینو الان بخوام اگه به صورت اکتیو بنویسم میشه a group of protesters disrupted her speech. خب number 3 rash. این قسمت بچه خیلی پرکتیکاله، به خصوص برای بعضی از دخترخوان‌های آقا پسرها فرق نمیکنه. rash one syllable no stress. وقتی یک سیلاب داریم هیچ استرسی لغت و کلمه من نداره. بچه rash an area of red spots. an area of red spots که حالا میتونه رو صورتتون باشه، کلا رو اسکینتون باشه. جوش یا اون قسمتی از بدنتون که قرمز میشه به خاطر جوش یا کلا جوش. For example, I come out in a rash if I eat too much peanut butter. I come out in a rash if I eat too much peanut butter. اگر من یک عالمه پینات باتر یا کره بادوم زمینی بخورم، من کره بادوم زمینی خیلی دوست دارم.
کل بدنم پر از جوش میشه. دیدین میگین اگر فلان چیزو بخورم کل بدنم پر از جوش میشه، اگر مثلا فلان کارو بکنم کل بدنم پر از جوش میشه. این عبارت رو چجوری میگین؟ to come out in a rash. I come out in a rash if I eat too much peanut butter. Number 2, the sun brought her out in an itchy rash. The sun brought her out in an itchy rash. بچه‌ها itchy rash یه جوشه که همش میخوره. دقت کنین. The sun brought her out in an itchy rash. خورشید باعث شد که بدنش از این جوشای خارشدار بزنه. Brought her out in an itchy rash. Number 3, when I'm stressed, I break into a rash. When I'm stressed, I break into a rash. وقتی که من استرسی میشم بدنم میریزه بیرون، پر از جوش میشه. I break into a rash. Or when I'm stressed, I come out in a rash. فرق نمیکنه break into a rash or come out in a rash. فقط دقت کنید into a rash, in a rash اگر با کام بگم. خب preposition هاش رو دقت بکنید. من براتون circle بکشم. خب و اینم که out بود. خب این preposition ها رو دقت بکنید. Number 4, exhaust. exhaust. بچه دقت کنید این exhaust نیستا. exhaust. exhaust, the stress is on the second syllable, can have different meanings. One of the meanings of exhaust is to make someone feel so tired. For example, the long journey exhausted the kids. The long journey exhausted the kids means the long journey made the kids feel so tired. مسافرت طولانی خیلی بچه ها رو خسته کرد. Or don't exhaust yourself, take a break. انقدر خودتو خسته نکن، یه استراحت بکن. Don't exhaust yourself, take a break. The second meaning of exhaust is to use something completely. To use something completely. یه چیزی رو تا تهش مصرف کردن. For example, if we continue to squander our money recklessly, our treasury will soon be exhausted. Will be finished. If we continue, اگر ما ادامه بدیم to squander our money recklessly که انقدر بی‌پروا غیر محتاطانه پولمون رو خرج بکنیم، squander رو توی درسه 504 داشتیم، recklessly رو داشتیم، our treasury باز treasury هم داشتیم خزانمون will soon be exhausted به زودی تموم میشه تا تهش will be used completely will be finished completely. اوکی؟ خب یه نگاه روی تخته و کالوکیشن هاش بندازیم، نکاتش رو ببینیم، بریم و با باقی مونده لغات برگردیم. خب بریم سراغ تخته دوم. Number 5, rapid. خب دقت کنید این واول صداش به این صورت هستش. بچه‌ها واول ساوند ها رو خیلی دقت کنید. کوتاه، بلند، باز، بسته. Rapid means fast and quick. For example, there is a rapid change or there is a rapid growth in the rate of unemployment. There is a rapid change in the rate of unemployment. توی نرخ بیکاری یک تغییر سریع وجود دارد. There is a rapid growth in the rate of unemployment. توی نرخ بیکاری یک رشد سریع وجود داره. پس a rapid change in something, a rapid growth in something. این کالوکیشن های فوق العاده خوب واسه تسک 2 آیلتستون، همچنین تسک 1 وقتی دارین چارت رو توضیح میدین. Number 2, work proceeded in a rapid pace. کار با یک سرعت سریع به جلو رفت. pace همون بچه سرعت میشه یا آره دیگه سرعت با یک سرعت سریع یعنی سریع جلو رفت. A rapid pace, work proceeded in a rapid pace یعنی کار با سرعت جلو رفت، سریع جلو رفت. Work proceeded very quickly میتونیم اینجوری بگیم. We try hard to provide rapid responses to requests.
We try hard to provide rapid responses to requests. ما به سختی تلاش میکنیم که جوابهای سریع واسه درخواستا فراهم بکنیم. بچه دقت کنین rapid responses میتونیم برای response از یک کالوکیشن دیگه هم استفاده کنیم. prompt responses, rapid responses or prompt responses فرق نمیکنه، یه سینونیم دیگه. خب rapid economic growth pushed unemployment to relatively low levels. این جمله وای IELTS ها میدونن چقدر قشنگ و خوشگل و فوق العاده است. باز برای تسک 1 و 2 rapid economic growth سرعت رشد، یعنی رشد اقتصادی سریع، pushed unemployment وادار، یعنی فشار داد بیکاری رو، یعنی باعث شد که بیکاری to relatively low levels به میزان نسبی کاهش پیدا کنه. نگاه کنین معنی کلیش و راحتش میشه رشد سریع اقتصادی باعث شدش که نرخ بیکاری کاهش پیدا بکنه. رشد سریع اقتصادی باعث شد که بیکاری کاهش پیدا کند. به جای اینکه word by word معنی بکنم میام یه جور قشنگتر معنی میکنم، یه جور بهتر معنی میکنم. Rapid economic growth pushed unemployment فشار داد بیکاری رو to relatively low levels به طور نسبی به لول های پایین تر. بخوام لغت به لغت معنی کنم اینجوری میشه به طور نسبی به سطح پایین تر فشار داد. به سطح پایین تر فشار داد یعنی باعث کاهشش شد. اوکی؟ مثلا به جای اینکه بگه rapid economic growth caused unemployment to decrease، به جای اینکه انقدر ساده معنیش بکنه اینجوری خوشگل معنی کرد. فوق العاده است این جمله، حتما یه جا بنویسینش. And the last one, the report shows a rapid decline in manufactured goods. The report shows گزارش نشون میده a rapid decline یک کاهش سریع in manufactured goods در کالاهای تولیدی. خب بریم سراغ بعدی. Severity. Stress is on the second level. بریم سراغ فنریک که قسمت مورد علاقه منه. خب بچه دقت بکنین severity توی دیکشنری کمبریج اگر برین اونجاهایی که تی به صورت د تلفظ میشه مثل severity، نمیگم severity، خب امریکن اکسنت و قشنگش میشه severity. توی کمبریج دیکشنری یه اینجوری خط زیرش میذاره، این یعنی تی د مثل butter، مثلا butter، مثل دیگه چی بگیم letter، water، یه خط ریز ممکنه زیرش ببینید. یعنی چی؟ یعنی اینجوری تلفظ میشه. خب severity means seriousness. For example, even the doctors were shocked by the severity of her injuries. Even the doctors، حتی دکترها were shocked، شوکه شده بودن by به خاطر the severity of her injuries، به خاطر شدت یا به خاطر شدید بودن جراحت‌های اون دختره. The severity of something، شدت چیزی. The seriousness of something، seriousness. Or he spoke with great severity. بچه اینجا وقتی میگیم یه کسی با severity صحبت میکنه یا اعمالش اینجوری هستش، بیشتر it shows someone who's unkind and unpleasant. یکی نشون میده که نامهربون و ناخوشاینده، حرفاش نیشداره، اذیتت میکنه. He spoke with great severity, with great seriousness، یعنی حرفاش harsh بود، حرفاش آدمو مثلا نیش میزد. خب someone who's kind and unpleasant speaks with great severity. کسی که آدم نامهربون و unpleasant، ناخوشایندی، همیشه با severity، با شدت و حدت حرف میزنه. دیدی من چه سعی میکنم با قیافم معنیشو بهتون بگم؟ دقیقا همونجوری میشه.
The severity of punishment should match the seriousness of the crime. این جمله ها رو فقط کسایی که واسه آیلتس دارن میخونن میدونن چقدر مهمه. بچه‌ها یکی از سوالای همیشگی رایتینگ آیلتس اینه که میزان تنبیه و مجازات باید چجوری باشه. حالا مثلا تنبیه و مجازات مدرسه داریم، تو خونه داریم، برای مثلا کرایم داریم. این جمله عالیه. The severity of punishment should match the seriousness of the crime. شدت و جدی بودن تنبیه باید با جدی بودن اون جرم مچ باشه، یعنی به همون میزان که جرم سنگینه به همون میزان هم باید پانیشمنت داشته باشه. The severity of punishment should match the seriousness of the crime. میبینین seriousness severity توی جمله جفت معنی‌ها به کار رفته. توی let's talk about بهتون میگفتم میتونین جمله‌تون رو expand بکنین، میتونین توی جمله هم از خود لغت استفاده کنین هم از سینونیمش. اینجاها متوجه میشین. وسط درس یه چیزی بگم، آفرین و تبریک میگم به کسایی که کارهایی که تو اون درس دارن میگم و انجام میدن. بعداً میفهمین چه لطفی دارین در حق خودتون میکنین. Number 7. Feeble. Feeble. Feeble, the stress is on the first syllable, means weak. Weak. The little lamp gave only a feeble light. اون لامپ کوچولو یک نور ضعیف میداد. A weak light. He was a feeble old man. He was a weak old man. اون یک مرد پیر ضعیف بود. She made a feeble attempt to explain what had happened. She made a feeble attempt to explain what had happened. اون یه تلاش ریزی کرد، میگیم یه کار ریزی کرد، یه تلاش ریزی کرد که توضیح بده چه اتفاقی افتاده بود. The heartbeat was feeble and irregular. The heartbeat was feeble. ضربان قلب ضعیف و نامنظم بود. Number 8. Unite. Unite. The stress is on the second syllable and means to come together as one. To become a group. To do something as a group. یه کاری رو به عنوان یه گروه انجام دادن، با همدیگه یونایت کردن، یعنی با همدیگه یه گروه شدن، همصدا شدن، جمع شدن. They're uniting behind the leader. اونا دارن پشت سر رهبرشون یکی میشن، یه گروه درست میکنن. They are uniting behind or against. Both are correct. چه بگم behind اینجا، چه بگم against، جفتش درسته. خب will unite in fighting crime. Will unite in fighting crime. ما برای مبارزه با crime، جرم، unite میکنیم، یکی میشیم، گروه میشیم، هم گروه میشیم، هم صدا میشیم. To unite in doing something. Will unite in fighting crime. خب بریم و با 4 تا لغت آخر برگردیم. بریم سراغ تخته آخر و لغت نهم. Seize. Seize. One syllable, no stress. چون یه بخش بیشتر نداره، stress نداره. Seize means to stop something from continuing. To stop something from continuing. Or به زبان ساده تر, to stop. یه چیزی رو متوقف کردن. For example, he told his men to cease fire. He told his men to cease fire. اون به آدماش دستور داد که آتش بس بکنن یا آتش بس اعلام بکنن. بچه‌ها to cease fire یعنی آتش بس کردن یا آتش بس اعلام کردن. من یادم اولین باری که این لغت رو دیدم دقیقاً زمانی بود که فیلم آتش بس اومده بود بیرون، مهناز افشار و محمد گلزار کلی هم ترکونده بود. اولین باری که من این لغت رو دیدم روی کاور این سریال بود. اگه دقت کنید نوشته آتش بس، زیرش نوشته cease fire. و یه چیز دیگه هم بگم بچه‌ها، he told his men it's not necessarily just men. به این منظور نیست که اون men فقط مرد باشه، افرادش، آدماش. معمولا مثلا تو سریالا میبینیم میگن که my men are figuring out a way for doing this. مثلا افراد من دارن دنبال یه راهی میگردن که این کار رو انجام بدن. وقتی میگه my men, his men یعنی افرادش، آدماش، کسی که واسش کار میکنن. The company ceased trading in June. The company ceased trading in June. اون شرکت یا اون کمپانی تجارت رو در ماه جون متوقف کرد. Stopped trading in June. Stopped trading in June. خب بریم سراغ لغت دهم. Thrifty. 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 Thrifty means someone who's
careful in spending money. Someone who is inclined to save money rather than spending it. یا همچین چیزی. کسی که thrifty نگاه کنی. Someone who is so careful about spending money. کسی که خیلی توی خرج پول careful، مراقب، رعایت میکنه. Or someone who's inclined to save money rather than spending it. کسی که بیشتر گرایش داره به این سمت که پول رو سیو بکنه تا خرجش بکنه. This is an approving word. It's not a bad word. So it's approving. این لغت یک لغت approving، یعنی لغت خوب و مثبته. یعنی من اگه به یکی بگم thrifty، به این معنی نیستش که طرف مثلا معنی بد میده، به معنی خسیس نیست. خسیس میشه mean. ولی thrifty یعنی آدم صرفه‌جو. یه دونه سینونیم خیلی خوب واسه آیلتسیا و تافلیا frugal. دقیقا میشه سینونیمش. دقیقا frugal frugal means دقیقا thrifty، کسی که صرفه‌جو. For example, he was brought up to be thrifty and never to get into debt. He was brought up to be thrifty and never to get into debt. اون یک آدم صرفه‌جو بزرگ شده بود و کسی که هیچ وقت خودش رو زیر قرض و قوله نکنه. بچه‌ها to get into debt یعنی زیر قرض و قوله رفتن. debt بیش تلفظ نمیشه. زیر قرض و قوله رفتن. to get into debt. حالا he was brought up to be where is he's brought بچه گذشته bring. he was brought up to be thrifty. خب اگه بخوام لغت به لغت معنی کنم اینجوری میشه. اون بزرگ شده بود که صرفه‌جو باشد. اون بزرگ شده بود که، یا اینجور بار آمده بود که صرفه‌جو باشد. ولی راحتش میشه اون صرفه‌جو بار اومده بود، صرفه‌جو بزرگ شده بود. brought up. He was brought up. bring up. خب بعد بریم سراغ مثال بعدی. Retailers will need to rethink their strategies as thrifty shoppers demand price competitive goods. Wow. Retailers will need to rethink. خرده فروشا احتیاج دارن که دوباره فکر کنن در مورد چی؟ Rethink their strategies. بچه دقت کنید. دوباره درباره یه چیزی فکر کردن. ما تو فارسی میگیم دوباره درباره یه چیزی فکر کردن. تو انگلیسی preposition نداره. Rethink something. هیچ چیزی اینجا نیست. About و of و اینا نداره. Rethink something. احتیاج دارن که دوباره راجع به استراتژیاشون یه فکر بکنن، یا یه بازنگری بکنن، یه دوباره فکری بکنن. As thrifty shoppers demand price competitive goods. واو، این جمله خیلی خوبه. به خاطر اینکه، یا در حالی که thrifty shoppers یعنی خریداران صرفه‌جو، کسایی که مثلا اگر یه کالا یه جا $4، همون کالا با همون کیفیت ولی از یه کمپانی دیگه $3.98 میرن $3.98 رو میخرن. به اینا میگن thrifty shoppers. همون کالا با همون کوالیتی ولی با قیمت کمتر انتخاب میکنن، میشن thrifty shoppers. معنی بد نداره، approvingه. در حالی که، یا به خاطر اینکه خریداران صرفه‌جو دیمند میکنن، تقاضا میکنن price competitive goods. بچه‌ها price competitive دقیقاً همون $4 و $3.98 کالاهایی که از لحاظ قیمت با هم در رقابت هستن. کالاهایی که از لحاظ قیمت با هم در رقابت هستن. کالاهایی که از لحاظ قیمت با هم در رقابت هستن، یا قیمتی رقابتی، یه همچین چیزی. پس خرده فروشان احتیاج دارن که راجع به استراتژیاشون دوباره فکر بکنن یا بازنگریش بکنن، به خاطر اینکه خریداران صرفه‌جو کالاهایی رو تقاضا میکنن که بیشتر قیمتی رقابتی هستن. خب حالا بچه یه لغت داریم، این ادجکتیو بود، اینم ادجکتیوه. خب ولی دقت کنین یک قسمتی از لغت اول توشه ولی دقیقاً معنی متضاد میده. thrifty میشد صرفه‌جو or frugal، ولی spendthrift someone who spends excessively، کسی که خیلی خرج میکنه مثل من، میشه فرد spendthrift. It's not a good idea to be a spendthrift.
مثلا ایده خوبی نیست که آدم ولخرج باشی. آدم ولخرج کسی که سیو کردن پول برای سخت، مثلا اگه اینو ببینه خوشش بیاد درجا میخره، نمیگه نه حالا ولش کن بعدن. این منم و خیلی بده، خیلی خیلی بده. ولی آدمای تریفتی واقعا همیشه آدمایین که آینده نگرن. spendthrift آینده نگر نیستن. پس این دقیقاً متضاد thrifty هستش. spendthrift یعنی کسی که ولخرجه، کسی که someone who spends money on different things excessively، کسی که بیش از اندازه پول خرج چیزای مختلف میکنه. بریم سراغ لغت بعدی. پس این متضاد thrifty بوده. بذار اینجا براتون بنویسم thrifty. خب بریم سراغ لغت بعدی. miserly. بچه من میخوام فنتیکش رو براتون بنویسم. خب ببینید این فنتیکش هستش که تو دیکشنری هست. miserly استرس روی سیلاب اولشه. miserly. خب حالا برای چی اینو براتون نوشتم؟ ببینید اینو ببینید. من چون مبحث فنتیک رو دوست دارم و دوست دارم که به شما یاد بدم میگم اینا رو. ببینید یه چیزی هست تو زبان انگلیسی، فکر میکنم توی وابل چارت به صورت کامل بهتون گفتم، بهش میگیم are controlled. معمولا شوا وقتی با آر میاد، این آر شوا رو کنترل میکنه، یعنی شما بیشتر صدای آر رو میشنوین تا شوا. نگاه کنین شما کمتر صدای شوا رو میشنوید و بیشتر صدای آر رو میشنوید. are controlled توی امریکن اکسنت وجود داره، تو بریتیش اکسنت وجود نداره. مطمئن نیستم ولی اون حس درونی دانش و اطلاعاتم که میگه وجود نداره، به خاطر اینکه بریتیشا اصلا آر رو دوست ندارن تلفظ کنن. یعنی این لغت رو میگن miserly یا miserly، اینجوری تلفظ میکنن، آرش رو نمیگن. مثل لتا، ولی امریکن اکسنت میگه letter میبینین این آر کنترلده. خب یه واول وقتی که به آر میچسبه، مثل bird، مثل girl. بریتیش ها میگن bird، girl. میبینین آر رو نمیگن، پس اونا آر کنترل نه. مبحث آر کنترل یعنی وقتی یه واول به آر بچسبه که صداش میشه شوا و آر، صدای شوا رو کم میشنوی. نگاه کنین و فنتیکش هم به این صورته، یه شوا اینجوری دنباله داره، این شکلی نوشته میشه. خب ببینین miserly قشنگ این زبونتون رو اینجوری گردش بکنین، بدین عقب و به سقتون هم نخوره. تلفظ آر خیلی مهمه و تو پرونانسیشنتون خیلی میتونه تاثیر داشته باشه. miserly. توی فارسی دیدین بعضیا من مثلا رفتم اونجا اینو خوردم اینجوری حرف میزنم و تو فارسی میگیم مثلا طرف چقدر با ادا حرف میزنه، ولی تو امریکن اکسنت هرچی این بیشتر به چرخه قشنگتره. خب بریم سراغ مسج. اوکی معنیش miserly means a very mean person, someone who's not generous whatsoever. کسی که generous نیست، دست و دلباز نیست، مینه، خسیسه. miserly. For example, a miserly person rarely has friends. A miserly person rarely has friends. یه کسی که خسیسه به ندرت دوست داره، کسی باهاش دوست نمیشه. I don't want to make friends with miserly people. من دوست ندارم با آدمای خسیس دوست بشم. I don't want to make friends with miserly people. خب ببینین الان لغتو rarely، نمیگم rarely. rarely میبینین زبون گرد اون تهه. خب و اما لغت آخر monarch. دوباره آر کنترل اینجا داریم. monarch میبینی این دوباره آر کنترله و صدای اینم monarch means the king or queen of a country. کسی که تو سلطنته یا king و queen یک کشور، مثلا I don't know Great Britain، بریتانیا مثلا king و queen دارن دیگه. For example, the new law has limited the power of the monarch. The new law has limited the power of the monarch. قانون جدید قدرت افرادی که تو سلطنت هستن یا پادشاهان و ملکه و پادشاهان رو لیمیت کرده، محدود کرده. کلا یا میتونه باشه کسی که تو سلطنت هستش، the monarch. خب پس monarch. این دو تا لغت آخر بچه خیلی پرکاربرد نیست، خیلی استفاده نمیشه، ولی من دوست داشتم اینجوری پرونانسیشنش رو بگم و میدونین دیگه خوشم میاد پرونانسیشن بدونم. خب این از درس امروز، امیدوارم که لذت برده باشین. میدونین که بعد از درس یه متن داریم که من از روش میخونم و بعد معنی اون متن به همراه تمرین‌های این درس توی چنل تلگراممون که لینکش پایین هستش
هست، میرین دانلود میکنین و تمرینات رو انجام میدین. اول خودتون انجام بدین بعد جوابشو ببینین. بعد اینکه بچه‌ها لطفاً ببینین، من دوست دارم اگر مثلا میام این لغت رو میدم دل و رودش رو بشکافم، پرونانسیشن بگم، فونتیک بگم، معنی بگم، دفینیشن بگم، سینونیم بگم، کالوکیشن بگم. لطفاً وقت بذارین واسه درس خوندن. اینقدر دنبال کد و مد و آب خوردن و انگلیسی در 2 روز، انگلیسی در خواب، بخواب انگلیسی یاد بگیر، بیا این 600,000 تا لغت رو با کد جادویی یاد بگیر. حالا مثلا گیرم من مثلا اومدم گفتم جلس میشه جیلیز و ویلیز، خب یادم موند. آیا مثلا این میتونه کالوکیشن به من یاد بده یا میتونه پرونانسیشن؟ اتفاقا این کار پرونانسیشنتون رو به حد عجیبی خراب میکنه. خب خواهشاً دنبال این چیزا نباشید. من واسه خودتون میگم ریاضی خوبه یه سری چیزا رو با کد یاد بگیرین، یه سری چیزا رو کوتاه بکنین، ولی کسی ریاضی رو میفهمه و کسی میتونه لذت ببره که ریاضی رو عمیق درک میکنه، عمیق میفهمه. زبان هم همینطوره، هر درسی همینطوره. پس خواهش میکنم برین تو دلش، قشنگ وقت بذارین، تایم بذارین. اگر من یه دفینیشن میگم خودتون برین دیکشنری های مختلف چک کنین، کالوکیشن های بیشتر چک کنین، همونطور که خیلیاتون این کارو میکنین و عکسای تمرینتون واسه من میفرستین و من واقعا لذت میبرم. یادتون نره مثال های خودتون هم یادتون نره، درگیر درس خوندن باشین. and remember practice makes master. کسی که تمرین بکنه یه روزی استاد میشه. واقعا این کارو بکنین، به تمرین کردن ادامه بدین. till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye. Problems we face. Despite wars, disease, and natural disasters, our world is experiencing a population explosion that threatens to change or disrupt life as we've known it. Vast numbers of people must be fed and housed, and in the process, a whole rush of problems has descended upon the human race. First has been the pollution of the air and the contamination of the water supply. Second has been the rapid exhaustion of fuels, minerals, and other natural resources. The response to this situation has ranged from utter disbelief to exaggerated concern. Since scientists themselves disagree on the severity of the problem, our feeble knowledge is surely unable to suggest the correct course of action. But we cannot stand still because there is too much at stake. We are therefore compelled to unite in our efforts to ensure that human life on this planet does not cease. We must learn to be thrifty, even miserly, with the gifts of nature that we have formerly taken for granted. If our past reveals a reckless squandering of our natural possessions, we must now find an intelligent guide to their use, so that we may remain monarchs of a world that has peace and plenty.